هی گفتیم زمستان سختی در انتظار اروپا باد می باشندی، اما فینیتو گرفتار زمستان سخت همی شدندی. کت خدا زمستان سختمان هم مثل انتقام سختمان تو زرد از آب در آمدندی. ریس من و تو که جایمان گرم و نرم است، به جای اینکه اینجا بایستی و به من تکه همی بیاندازی، برو دروغی سر هم بندی کن و اهالی را بفریب. اهالی فینیتو، میخواهیم قطار پیشرفت‌های فینیتو را رونمایی کنیم. همانطور که میدانید دلار از 40 چوق هم گذشته میباشندی. قیمت اولاغ فینیتو 200 میلیون چوق میباشندی. الان ما در بخش تولید انرژی خودمان تاپاله تولید میکنمندی. بیایید تا سوار قطار پیشرفت‌های فینیتو بشویم و با سوزنبانی کت خدا به جلو برویم، دیگر به عقب بر نمیگردیم. قربون کت خدا بری با اون قطار پیشرفتت. خودتو کت خدا سوار بچید که داریم براتون. بگیر که اومد. کت خدا بالون خرزو به چسب داری تپه میشی، قطار پیشرفت بخوره تو سرت.